Huy хочеш му та? روز بخیر دوستان عزیز. ما اینجا سونی را بوسه کنی آمدیم. وای نیسته بوسه کنی آمدیم اینجا. کتی فریزه خیلی سوز شده. اینجا فریزه و ما واش کتی قاگ سایه گولیت کنه. این قاگ خوشور ترک بشه و با خیلی سوز شده شگرو و گوده تایوزی ارگانیزمش در روهار چرا میقبه. در زمستون کسل نشده بود اوزی گریب شده. این قاگ سایه بگرده به خانه میره. اینجا تود بوده. ما این قاگ در فریزی عادت تو بچینمش با توی سیاه وید نه معلوم نیست یا تو سیاه بوده. توی سیاه مایده بوده. چنین فریزی بوده. مونم خیلی یک تو داشتیم قبا مزه بود. رنگ قندق بودی. نمیدونم چه خیلی نچشیدم. شیرینه؟ ها؟ اوچانم قل نخره. پرتو. ما فهم تو نغز نمیدونم تو نغز ندیم. نه فریزه سیر شده توت. نقری و خونه درستیم نکیم فریزه پرتو شد. خواه میره رفته. دوستای عزیز ما بازار رفته بودم چون هر وقته با درنگ ارزان شده. 4 کیلوش 10 سوم، پمیدور خیلی کیلوش 10 سوم، نیم کیلو گرفتم. یم کیلوش 10 سوم، 2 دانه گرفتم برای یگانه اوقات دوختن. چکه 12 سوم. چی اینجا زلین خیلی 5 تاشی سوم بوده. ریحان 2 تاشی سوم. بین خیلی موشون گرفتیم. ایرا میجوشونم نصیب باشه یا سالاد میکنم ده همو میدوزیم. یکی خیلی میخریم نمیدونم موزی بجوشونم شه. نه ایرا باشه چی میکنم؟ پاپکورن تیار میکنیم که در ویدیو دیدگیم که یا پاپرا بود کنیم. اگر باشه و قطعی چجور موهاشو بی پاپکورن میکنیم موزی. خیلی بقلاجان هم گرفتم. 2 دونش 5 سوم شده. بقلاجان موزی قیمت. سالاد دهقانی میکنیم نصیب باشه. کارتوشک هم گرفتگیم در اونجا قطع پیاز. هم خیلی چی خرید آوردم. حاضی پاپکورن میکنیم کتی چوجه ها. و چی لازمه؟ یه استکانش گرفتم نیمش گرفتم. نمی خیلی نمی قاگ روغن گرفتم. فریزر قطعی مهوش گرفتم. اینجا دیگ یکم میدوزیم امیخیل. امیخیل میدوزیم. روغن میدوزیم. جگوری را میدوزیم خنک. بعد میمونیم شده بالای پیلتا. اینجا ما چای مونده گرفتم. چای میگیریم. ایرا میمونیم. نه خیلی یک دیگه میکنیم شه. مشکوفته باشه یا که نه. ایره چی گرفتیم این ویدیو را. یا لذت های چای نو تمام نیو. یک لذت های دیگه ویم یک زنکی توجیکه بسیار همه چیز چی تیار میکنه. برای مو نمیخیل تا گرم شیدن و شکفتن قریب شکفتن شید هم خیلی کوفتن میگیریم. و فکر ما روغنش بسیار ترک دستگیم. چه؟ ما ایره با فکرم راستی یا سال شد دیدگیم ده زیاد شده اما آدم کدگیش
خوب پرق دا بود روی با دهانش محکم کرده میمونیم با فکرم ولی یک خیلی پس پرق دا میدرویه ده اگر بود روی دوستای عزیز اینه سر شد یک تا دوتا کپیدن درومه انا که نه خیلی میکنیم اما شروع روشو میپشونیم اوستر بسید روشو میپشونیم بده دهانشه بده بچون که نه میپشونیم چه بسته تو خوبتن شمش آوازش چه خیلی بوده کویا بایدک بخون خالی جداد میکنیم گو نه نرس آزیا چی میخورد؟ پاپکورن میخورم آوازش کمتر شده ایجاده تمام شده باشه میگو تمام شد یا دلشون به طاقت شده کورتش ببینید استرک بخو استرک ببین میبینه نه رنگ خودش کرسویت سای بابشه آوازش مون دیگه فقط خوش در یک تا دو تکه سای بگیریم میشه و فکرم اصنش نسخته اینه دوستای عزیز پاپکورن میشه در نکیم بوی سوختگی برآورده سای تکشم یا ببینیم کو چی گپه اینجا در دوستای عزیز یک تا دو تاش تگشته سوخته بوده اینجا گرفتم یک خاک ساخرنی پودر میدازم و یک خاک ساخرنی پودر میدازم در گرمش شیرینک میشه بودکو میخورن میتونی با اوخالی کنی که ساخرنی پودر میکنن در که دیگه جوره نمیدونم در می میفروشن اما هوایار ساخرنی پودر دارن برای ما ساخرنی پودر میکنم برای کودکا خوراک شدنشون بخورن کو بخور فاطمه همش چه خله این نمیشه بخور شیرینه این نمیشه بخور این باید خودش بچو شده برای وای شیرین نبوده شیرین شده کو ها شیرین شده کو دقیقاً خودش چو شده این هم خیلی دوستای عزیز تیار شد شما هم تیار کنید آسانک بده چی با سالاد میکنیم با ویدیو میکنم سالاد کنیم منم نه مشروم بانم تیار شد زیلونی گروشک بگیم اینم تیار شد چی میکنم بخاطر نک چای منو میمونم بجوشه و محصولاتای سالاد تیار میکنم که بعد جارید میکنم شما عزیز اینم جوشیدگ نه تیار شده زیلونی گروشک من جدا کردیم شه نمک کردم قبا مزاق شده که فریزه خیلی عکس خورد میخواد اینجا با گل کرم هم میندازیم یک کم ترک در سالادمون فریزه هم نغز میبینم گل کرم هم ایران میندازیم برای فریزه دوستان عزیز برای سالادمون هم خیلی کارتوشکا رو خیلی به همین شکل ریزه کردم بریون میکنیم بقلاجان هم ریزه میکنیم بریون میکنیم با همین شکل بقلاجان کمتر کلانتره بعد با نشان میتونم تا نمیشه دوستای عزیز بقلاجان هم خیلی کمتر کلانتره ریزه کردیم برای چی کلانتره برای که یگان نه فریزه میخورن نه محوش میخورن نه سومیا نه فریز یگان کش نمیخورن نمیخوره مجبورم که من خودم بخورم برای کلان ریزه میکنیم که جدا کردنشون آسان شود میگیرن جدا میکنن بین سالاد یک طرف دو میمونن برای ما خیلی کلان کردن لیکن این سالاد با این بقلاجان با مزه خیلی یا مزه رو نمیفهمم نمیخواد سرخک میکنم شه بعد این اوجه کارتشکا را گرفتم از بودرینگ ریزه میکنم پامیدور چسناک اوجه مایورم ریزه میکنم گشنیج بعد تیار میشه اینم کمونده پاپکورن
اینم خیلی بودرینگم هم خیلی رزه میکنیم نه بقلاجونور اینم خیلی بریون کردم وزی با پمیدورم رزه میکنیم هم خیلی نشونتون میده اینم خیلی تیار کردم وزی کم تر نمک میکنم یک جایی میکنم بای بلوش چیر از زیلونی گروشکا میندازم اینجا ای گل کرمه میگم گشنیج ندازم برای که گودکات دوست نمیدارن جدا میکنن شد کارتشکا را ایقشا نمک کدگی میقشنه اینم خیلی همه سالتا اوچام به حد دوست میدارن یک جایی میکنم با نشان میتونم اینم خیلی سالتی ما تیار شد ما گودکات گرفتیم بعد گشنیج ریزه کردم در همینجا ویدیو رو به خاتمه میرسانیم تموم میکنیم جنبش میکنیم мода бо иштиёи таом ҳатман тайёр кунед хеле салати бамазза ва фоиданокай то видеои оянда дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдори ҳар яке мо